آقای مستاقی، امروز بالاخره قراره که ساعت 1:30 حکم نهایی حمید نوری صادر بشه. میدونیم که همه اینجا امیدوارن و انتظار دارن که این حکم اعلام بشه. شما روند این چند ماه، روند این دادگاه و این شور و هیجانی که الان همه دادخواهان جمع شدن، زندانیان سیاسی و از همه جا ایرانی اومدن که چشم انتظار این حکم هستن، رو چجوری میبینید؟ خب میدونی که کسی فکر نمیکرد که یه روزی یکی از جنایتکاران علیه بشریت در مقابل عدالت قرار بگیره، در حالی که نظام جمهوری اسلامی همچنان در قدرت و همچنان جنایت میکنه. ولی این موضوع به حقیقت پیوست. وقتی که حمید نوری دستگیر شد، خیلی ها فکر نمیکردن ما شاهد یه دادگاه باشیم و از همون روز اول علیه این پرونده و علیه دستاندرکاران پرونده تبریک میکردن و بسیاری وعده میدادن که حمید نوری بلافاصله آزاد خواهد شد و دستاندرکاران این پرونده هستن که مورد پیگرد قانونی قرار میگیرن. دیدیم که پرونده به دادگاه ارسال شد و مشاهده کردیم که بعد از اون کیفرخواست صادر شد و الان ما نزدیک به یک سال هست که درگیر این پرونده در دادگاه سوئد هستیم و امروز قراره که این پرونده مورد رسیدگی قرار گرفته و حکمش صادر بشه. در صورت من خیلی خوشحالم، لحظه بسیار بسیار مهمی هست برای جنبش دادخواهی و برای تلاش هایی که در طی 43 سال گذشته جنبش دادخواهی صورت داده و امروز ما ثمره این تلاش ها رو در اینجا شاهد خواهیم بود و ثمره اونو خواهیم چید. خب امروز همزمان که قرار حکم حمید نوری اعلام بشه، پارلمان بلژیک هم قراره که اون در واقع لایحه انتقال محکومان بین ایران و بلژیک رو به رأی عمومی بذاره که اگر تصویب بشه بسیار احتمال بالایی داره که اسدالله اسدی به واسطه این قرارداد به ایران منتقل بشه و در نهایت آزاد بشه. شما فکر میکنید آیا ممکنه این دو واقعه مهم تأثیری رو هم داشته باشن؟ نه، دستگاه قضایی سوئد به طور مستقل عمل خواهد کرد. ما میدونیم همیشه دولت‌ها معاملات خودشون رو داشتن و پشت پرده همیشه روابط خودشون رو حفظ کردن. بنابراین به همین دلیل بود که من از ابتدا اصرار داشتم که این پرونده رو به دور از اطلاع دولت این رو پیش ببرم و فکر میکردم که ممکنه تداخل ایجاد بشه و به همین دلیل دستگاه قضایی سوئد رو انتخاب کردیم و میدونستیم یه دستگاه قضایی مستقل هستش و ما امروز شاهد صدور حکم حمید نوری خواهیم بود. موضوعی که متفاوته اینه، صرف نظر از اینکه چه اتفاقی در آینده خواهد افتاد، محکومیت حمید نوری در این پرونده در واقع به رسمیت شناختن کشتار 67 هست به عنوان یک جنایت و به عنوان یک جنایت جنگی و به عنوان قتل و به عنوان یک جنایت بزرگ. این پیروزی بزرگی برای جنبش دادخواهی است و هیچ چیزی نمیتونه اینو خدشه‌دار کنه. ما بعد از این به دنبال صدور حکم دادگاه سوئد به بالاتر از حمید نوری خواهیم رفت و مطمئناً حقوق بین الملل باید پاسخگوی ما باشه. چگونه ممکنه حمید نوری در این دادگاه محکوم بشه و بعد فرماندهان حمید نوری و کسانی که نقش اصلی در هیئت مرگ رو داشتن بتونن از مسئولیت سیاسی برخوردار باشن، به ویژه شخص رئیسی که نه تنها فرمانده حمید نوری در سال 67 بوده، بلکه خودش به عنوان یک عضو فعال هیئت مرگ بوده و اسمش صدها بار تو این دادگاه برده شده. بنابراین این چیزی نیست که هیچ معامله‌ای بتونه این موضوع رو بپوشونه. هیچ کسی و هیچ قدرتی نمیتونه این رو در واقع بی اثر کنه. این پیروزی بزرگ جنبش دادخواهیه و میدونید در طول این 3 سال گذشته کشتار 67 در سطح بین المللی مطرح شده و عملاً به موضوع روز در ارتباط با حقوق کیفری بین المللی مطرح شده و مردم ایران در جزئیات امر قرار گرفتن و همه اونایی که اون روز نبودن یا به نوعی مطلع نبودن امروز با جزئیات در جریان امر قرار گرفتن و میبینیم کسی مثل نیری رئیس هیئت کشتار 67 مجبور به موضع گیری میشه و او مجبور از پرده بیرون بیاد و مسئولیت این کشتار رو به عهده بگیره. اینا پیروزی کمی نیست. ما نباید اسیر حاشیه‌ها بشیم، نباید اسیر تبلیغات عوام فریبانه رژیم و دشمنان جنبش دادخواهی بشیم. هر چه که اتفاق بیفته در آینده نمیتونه پیروزی ما رو خدشه‌دار کنه.
سپاسگزارم از شما آقای رجب مصداقی.